جاده ها هی برا بیا پایین و بلا یعنی که بابا راننده آهای علی علی به دلی نگاهی بکن دایمی تو گاز و دهدم سه بدی بشین دیگه جد شهدین ریل تو چشمت علی نمیدم یه میراج علی جون بره تو قیقاج نکن میترسم یواش برو رضا چون قد و بالا تو قربون جون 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 آهای جون علی جون منم رضا برنده به من بگن راننده دیگه کافه به در اومد از این کلا جدنده علی مدالی میترسه؟ نترسم درجه میدم ملرده؟ نلرزم برو ببینم چی میشه سیما یکی قاطی میشه بای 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 علی علی جون جون علی دفتی بشین علی مدالی درجه میدم یه درده بپا نری تو دره مدالی باست میگیرم یه نگو واسش میمیرم نترسم نترسم بای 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 نمیترسی نمیلرزی پس کمره تو سفتی بکن میخوام دنده حباری چاقی بکن رضا جون علی مدالی فدات چیه یه خورده یواشتر بذار تو شوخی هم سرت نمیشه با همه ریش میخوای بری تجر ریش دیدی ترسیدی بذار من ترسیدم بابا من واسه خودت میگم خیال میکنی این مدالو بی خودی به من دادن من میگن علی مدالی و اینو باش پیپ کدومه مدالین من که خودم ادم مچشه وسط خریدم حالا بالا غیرتن دم نه یا رسیدیم به معدن آره. بجا من میخوام با این مدال واسه کارگرها دو قرد کنم هری چی میتونی دو بردم من شخصا هوات دارم بچه آقا رضا اومد اونم آقا علی مدلی مگه آقا رضا پس اینا بر بیاد آقا رضا سلام علیکم سین و لمگونه بولم بچه ها سلام علیکم چه خبر شده برای بچه ها ایزی تیما کرده هیچی بچه ها دارن اضافه کارها رو میشمارن پس الان روشن روشن میشین چی رو روشن میشین داره تازه تلفن میکنه برای اضافه کارهای ما غلط میکنن تازه مزدی هم که میگیرن نصفش زیادیه بهشون بگو همینه که هست اگر نمیخوان زود دومشون رو بذارن رو کولشون رو برن فهمیدیم؟ بله قربان تو دامشون رو بذارن برن ها رو کولشون بذارن برن فهمیدی؟ احمق بیشعور من فهمیدی رو به تو گفتم فهمیدیم فهمیدی رو به چی گفت؟ ها؟ بره بابا بره آیا اضافه حقوقم اینجا من خود حقوقم رو میکنم همه تو ساد شد بشین بی خودی معطل نشین حقوقی هم که میگیری نه نصف زیادیه آخه ما خرج داریم ها دیگه خفه شا واسه چی خفه بشه گرده نکلوفه واسه که این طرفی که داره حرف میزنه اون طرفی باز خفه بشه خفه بشه آره چونم قانه نشه اون وقت اون طرفی چی کاره بکنه؟ ها اون طرفی؟ اون طرفی حسابش با منه رست میدونی الو دفتر شرکت گوشی خدمتتون الو دفتر شرکت قربان معدن ریزش کرده حالا چیکار کنیم علی تو ایناره ببر من برم به بقیه کمک موازه باشی جواش نه بقیه کجا مستومو کجا ببخشی مستومو کجا بیا رو کولی دیگه نگفتم سوارم میشو آسر پای آقا رضا طوری که نشده نه فقط الوره خورده به کمرم اون وقت کمرم رنگ به رنگ کمک کن ببریمش دکتر دکتر نمیخواد نرش خودش یه پا دکتره برو بریم یواش
اخی نزی یه باشتن میگه اینجا خیابون چراغ گاده که مره داره اینطور او راقمه میکنی خون ببینم آتیش بهتون گرفته حالا منو مسخره میکنی آره چاخسیر منه که میخوام نه بلا نه بلا ما وسط چی گفتم صد تا دکتر باست بیان پیش تو دست شکسته نفسی ببخشی شکسته بندی بخونه اخنه نیه باشتر این صفم خوب چیزیه مگه داری پشت بون که حکله میگونی اینقدر وول نخور بذار کارمو بکنم چی بده این کاری که مریم جون زود باش بذار ماده برده چشم خانم تموم شده الان میاره اونم باشه چه که رو که میشی میاره وای صاف بشیم بچه اون باید خونه گریه کنه بفرمایید قربون دسته خوشگلت بشت چقدر تاره بالتی که پاره میکنن بهش بگو اینقدر زور نده اگه تاله نشکسته باشه الان دیگه منفجر میشه آبجی باز به من گفتی آبجی ببین زهر خانم اینی یه بشتش بده فریادش به راسمون تا دیگه اینقدر به من نگه آبجی آبجی راست میگه دیگه ننه مریم جون که آبجیه تو نیست اون به سلامتی میخواد عروس من بشه حالا فهمیدی آقا بازم به من بگو آبجی ببخشی نبجی اگه کف خودر دیدی که دو بچه بکوری خوندی ما اهل اون دهات نیستیم مریم مثل آش کشک خالته بخوری پاته نخوری پاته من میخوام تو لش بازی تو بذاری کنار لش بازی کدوم من ننه تو خیاله میکنی پولی یا مفته به ما میدن مفتی این که تو گردنه ها دنده یه سطح یه قاضی چاق میکنیم تازه دو خورتو نمیشونم باقی گه تنه دل خوشی که داریم سن نرسشی اضافه حقه که اونم فعلا تصویب بنشده من جدا مخالفم اونا به اندازه کافی مزد میگیرن دیگه دلیل نداره که چند وقت به چند وقت براشون اضافه حقوق منظور بشه مگه شرکت ما چقدر درآمد داره که شما مرتب برای کارگرای قسمتتون تقاضای پاداش و اضافه حقوق میکنید آقای شمس ما که در این باره نظر خاصی نداریم فقط میگیم در مقابل زحمتی که میکشن حقوق کافی بهشون داده بشه اتفاقا نظر مرحوم زرینم قبل از اینکه فوت بشن همیشه همین بوده بله میدونم ایشون معتقد بودن که باید وسایل آسایش و راحتی کارگرا رو فراهم کرد تا نتیجه بهتری عاید بشه بله. بسیار خوب فعلا از این موضوع میگذریم چون طبق خبر واصله به سلامتی پسرشون تا چند روز دیگه وارد تهران میشن چه بهتر که خودشون در این باره تصمیم بگیرن. خب آقایون پیشنهاد دیگه ای ندارم؟ من میخواستم پیشنهاد کنم یه 5% به طور علل حساب به حقوق کارگرا اضافه بشه تا بعد. دفتر کارخانه جات تیسفون بفرمایید. بسیار خوب گوشی. بله. یه آقای اومدن به اسم اکبر میخوان شما رو ببینن. آه بله بله. بگید راهنماییشون کنن سالن پذیرایی پایین. من الان میام. بسیار خوب عموجان الان ترتیبشو میدم. خب آقایون تا شما گزارش‌های لازمه را تنظیم کنید من میرم و برمیگردم خواهش می‌کنم لیلی جان گفتی اون کسی که منو می‌خواست راهنماییش کنن پایین بله عمو جان ولی این اکبر کیه من ندیدمش هنوز نه اما حالا می‌بینیش بریم پایین تو هم باهاش آشنا بشی کی کار است همه کاره و هیچ کاره آدمیه که خیلی به درد می‌خوره خب چیکار به من داشتین؟ با من چیکار داشتین که همچین سفارشی و دو قبضه احسارم کردین؟ اول با لیلی جون برادرزاده من آشنا بشو قربونت برم بیا اینجا حرفتو بزن ببین اکبر من مشکلی دارم که فقط به دست تو حل میشه در خدمتگذاری حاضرین از وقتی که آقای زرین مرحوم شده تمام کارهای شرکت رو من انجام میدم چند وقتی که محمد خان مباشر مرحوم زرین رفته اروپا تا پسرش رو بیاره و کارا رو تحویل بگیره از قراری که من شنیدم خیلی جوون جدی و سختگیریه اونا تلگراف زدن که پس فردا وارد میشن قدمش رو چه؟ تو رو سننم آخه من کارهایی دارم که اون نباید سر در بیاره دلم میخواد کاری بکنی که چند وقت تو بیمارستان بخوابه تا من کارامو صاف و صوف بکنم با فرض کنم چین زدیم که دیگه پا نشد به ما چی میرسه؟ بی اجرت نمیذارم اهد هرچی پول بخوای بهت میدم این جوجه رو کجا باستی؟ اون پس فردا با هواپیما وارد میشه تو هم بیا فرودگاه تا ببینیش اشتباه نکنم همون کلسه آره خودشه رفت به طرف سالن گمرک جو کجا رفته بودی؟ به چند تا از رفقام برخورد کردم این بود که معطل شدم خب دوستان تا چند لحظه دیگه جناب آقای زرین تشریف میارن لیلی جون دلم میخواد خوب ازشون پس بگیرم مطمئن باشم بوده ایشون تشریف آوردن آه بله بله خودشونن از طرف
عموم کارمندان و کارگران مادین و کارخانجات ورودتون خیر مقدم است. با برادرزاده من لیلی آشنا بشین. قربان اجازه میخوام اعضای هیئت مدیره و نماینده کارگران خدمتتون معرفی بکنم. آقای باشوکی عضو هیئت مدیره. مفتخرم قربان. آقای اسفندزاد منتظریم. گیرم زدیم به بال مرغ و افتاد تو چنگ آقا. به ما چی میرسه؟ لابد سینش آقا شمس میخوره، دوتا رونش هم شما. اما باقی نداشون. ما برادریم و برابر، سفره رو پهن میکنیم وسط و همه با هم میخوریم. چطوره؟ میبینیم و تعریف میکنیم. خیلی از لطفاقی میشید. بفرمایید قربان، بعدا برای عرض گزارش تو دفتر خدمت تو میرسم. از طرف من از آقایون تشکر میکنم. بفرمایید. از شما به خاطر دستگل زیباتون متشکرم. منم از زیاد خدا قربانشم. خدا حافظ. چی میشد اگه همون بالا منفجر میشدی؟ الهی ذلیل بمیری رضا، ترسیدم. این کارا چیه میکنی؟ نه نه، تو با این ریش میخوای بری تجی ریش؟ اینجوری ادا میکنی کلومتر محله؟ اره فوزولی ماغور. چشم، خوب گوشاتو واکن ببین چی میگه. اخ به چشم، اتفاقا خوبی شد یادم انداختی گوشان داشت میخره. این اداها چی از خودت در میاری؟ مگه تو خودت نگفتی گوشاتو واضح بکن؟ منم دارم نوابیشو گوشات دره میکنم، دلخوری دریش میارم. مسخره بازی رو بذار کنار. کنار چی رو بذارم؟ میذارم تو طاقه چی؟ دیروز واسه مریم خواستگار اومده بود. اون جوابشون کرد، میدونی چرا؟ لابد طرف ناقص الخلقه بوده. نه خیر، خیلی هم خوب بود. اما مریم میگه من فقط آقا رضا رو میخوام. اون دلش میخواد زن تو بشه. حالا شیر فهم شدی؟ شیری بی شیر. نه نه پیزیل پالون ما نزد که ما خربشون نیستیم که نیستیم. بالاخره چی؟ میخوای همیشه همینطور یالغوز بمونی؟ آکه هش. نه نه نه، من میخوام آدم بزرگواری بشم. خیلی بزرگوارم و هر دختری دلم خواسته میگیرم. دلت غلط کرده؟ مگه من میذارم تو هر دختری رو بگیری؟ تو باید حتی بابا من نمیخوام دوباره بشم. مگه زور یوحناس؟ همسه یه دست راستی، همسه یه دست چپی، همسه یه بالا، همسه یه پایین. من زن بگیری نیستم. من مریم هم صحابه جیب دوست دارم. ما هم بچه که با همه بزرگی شدیم. و این همه چی از جونه بله میخواه؟ صدا تو ببر. مثل اینکه بلنگو خورد داده. آخه تو مگه واسه انسان خلق میذاری مثل پلنگ نشستی اونجا؟ اگه این دفعه از این جیغا بکشی یا همچی با این قنشیکن میزنم تو کلت که مخت بیاد تو دهنت. فهمیدی چی گفتم یا نه؟ نه نه قارچه زینو به چه سگ دیبونی پیش کشده. به پرو دستت نزنی حسنی. آتیش به جون گرفته، صداشو واسه من بلند میکنه. آخ چی شده ننه؟ وای میگم چی شده؟ زدم رو انگشتم. آه ای بی نداره، بزرگی میشه یادت میره. زنیل مرده، حالا سر به سرم میذاری؟ همونه نگار، خوابی ها بیدار. علم مدل توی بیدارم، بیه تو بیه تو. سلام علیکم. خوش اومده علیکی. سلامه. سلام و مرس. باست این طرف ها پیدا چاد؟ باه دست شما درد نکنه، اینجوری از مهمون پذیرایی میکنن. خدا حافظ. خوش اومدی. صبری بکن، علم مدل کجا میره؟ بینال آقا رضا سهره نکن، گوشین دستمه. دیل خوری نشو، میدونی که ننم قرنه هاست با تو شوخی داره. بی جلو ببینم چه کار. من با این خرس گنده چه شوخی دارم؟ هم ریشمه، هم کیشمه، قوم و خیشمه. حالا بهش بگو اصلا سلام علیک نداری. خب من که دارم. بله اونی که داره. اره با آب خودمی سلام علیکم. اره با آب خودمی سرتی بالا کن. موقع قنشه کستم با من شوخی نکن علی. علی سر به سر ننم نظر الانه که از تنوری در بره. چشم. خب بینجا ببینم شیری یا روبا. مثل همیشه شیر شیرم. بشینه ببینم بابا. دیگه ما خیلی کلوم شدیم. چطوری شده؟ مگه استخرسی به ما رسیده؟ دیگه چی میخواستی باشه؟ یه شغل نون آبداری به امون دادن. ما رو گذاشتن در اختیار کارگزینی. بیا بیا این حکمو بگی بخون. وای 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 وای. آخه جونی ننه، یه 200 چای بده بخوریم. جانم مدت ها بود در انتظارش نشسته بود. هن چی؟ چی شد؟ وای دانه های زرشک رپت پت اینا. میدونه تو این کاغذ چی نوشته؟ نه. جوفتمونو به خاطر دعوایی که جلوی معادنی کردیم امشی
مرگم بده، بیکار شدی؟ دل تنگه نشونه نه، حالا که خوبی شد خودم میرم و کار خونه خدمت همشون میرسم. میریم پیش رئیس جدید، میگن خیلی آدم جدی و بد اوناقیه. اوناقه بی اوناقه، خودم حقمون ازشون میگیدمه، اما بی گریه. چه حقی؟ قانون کار وظیفه کارگر و کارفرما رو تعیین کرده. در این مدتی که پدرم مرحوم شده و شما مسئولیت این شرکت رو به عهده گرفتید، نه تنها در کاراتون پیشرفتی نداشتید، بلکه روز به روز هم اوضاع بدتر شده. قربان باور کنین خلاف به عرضتون بسوندن. ما در این مدت همه سعی و کوشش خودمونو کردیم که هم درآمد شرکت زیاد بشه و هم کارگرها از هر جهت راضی باشن. کافیه. تا اونجا که نمودار شرکت نشون میده، راندمان کار نسبت به سالهای پیش نه تنها بالا نرفته، بلکه خیلی هم پایین آمده. و از لحاظ رضایت کارگران که به اون اشاره کردید، فکر میکنم درست برعکس گفته شما باشه. و تا اونجا که من اطلاع دارم، همه از وضعشون ناراضی هستن. قربان باور کنین خلاف به عرضتون بسوندن. شما میتونید در این باره تحقیق بفرمایید. تحقیق لازم نیست. با هم وضعشون رو از نزدیک تماشا میکنیم. من از خارج دستگاهی آوردم که به راحتی میشه تمام قسمت‌های کارخانجات و معادن رو از نزدیک کنترل کرد. بیایید تا طرز کارشون نشون تو بدم. ملاحظه می‌فرمایید که چقدر اوضاع کارخونه منظمه؟ عجله نکنید، به نامنظمی هاش هم خواهیم رسید. خیلی پرتی رفیق، کار کردن دلخوشی میخواد. ما صبح تا شوم جون میکنیم، مخصوصاً رسشه که میخوان بهمون اضافه کار بدن، هزار جور بهانه میارن. ببینم تو میگی اینا خیر میبینم؟ نه والله، تازه بهانه شونم اینه که چرا چپ رفتی، چرا راست رفتی، چرا نشستی، چرا پاش شدی. آهای پسر، سر سرقت جریمه، تو رو خدا اینم شکر. با این کارا خودشون رو خسته میکنن، اونا هی ما رو جریمه کنن، ما هم این دستگاهی بیزبونو. شنیدید؟ این نتیجه خدمات شما و رضایت کارگر هست. با اضافه حقوق عده‌ای مخالفت میکنید، برای عده‌ای پاداش می‌نویسید. چرا این بی‌عدالتی ها رو میکنید؟ من که نمیدونم. شما نباید گفته دوتا کارگر رو ملاک عمل قرار بدید. حرفای اونا حقیقت نداره قربان. حقیقت یا غیر حقیقت، بالاخره اونا هستن که چرخ این تشکیلات رو میچرخونن. باید راضیشون کرد. حالا چه دستوری میفرمایید؟ فعلا شما بری سر کارتون تا من یه خورده دفاتر شرکت رو مطالعه کنم. آقایان فردا صبح ساعت 8 تشریف بیارید. قربان، به خاطر تشریف فرمایی جناب عالی، برای فرد شب یه جشن کوچکی در منزل حریر ترتیب داده شده. محبت کنید و تشریف بیارید. چرا خودتون رو به زحمت انداختید؟ باشه، سعی میکنم. خیلی متشکرم قربان. امری نیست؟ نه، فقط سعی کنید بیشتر به کاراتون توجه کنید. راستی دفاتر شرکتو که خواسته بودم چرا نیوردید؟ قربان، کارمند مربوطه به مرخصی رفته، برای چند روز دیگه برمیگرده و تقدیم حضورتون میکنم. به بقیه اعضای هیئت مدیره و نماینده کارگرا بگید فردا صبح بیان اینجا تا جلسه برای رسیدگی به وضع کارگرا تشکیل بدیم. اطاعت میکنم قربان. خانم لیلی؟ قربان، پرونده انبار رو بیارید پیش من. اطاعت میشه. گوش کن، یارو از اون ناتو هست، مواظبش باش. بفرمایید. متشکرم. امری نیست؟ نه، با اجازه. صبر کن. امری بود؟ ببینید خانم لیلی، شما سکرتر من هستید، فکر میکنم شما به اندازه کافی به وظایف خودتون آشنا باشید. مگه در این باره قصوری شده؟ نه نه نه، به هیچ وجه. منظورم اینه که شما نماینده شخصیت من هستید. هر کس به نحو ورود اول با شما برخورد میکنه، باید در اخلاق و رفتار و برخوردتون با مراجعین خیلی دقت کنید. به خصوص در پوشیدن لباس و آرایش باید منتهای ذوق و سلیقه رو به کار ببرید. منظورتون رو فهمیدم. چشم. متشکرم. فقط سعی کنید مد و زیبایی رو با هم تطبیق بدید. اطاعت میشه قربان. امری نیست؟ نه، بفرمایید. بازرسی؟ بله. بگید راننده اتومبیل منو حاضر کنه. چشم. منزل تشریف میبری؟ بله، شما نمیه؟ چرا، در خدمتتونم قربان. بله.
میکنم قربان. این اینجا چه سمتی داره؟ قربان ایشون دربونن. یک دربان اول باید سر و وضع خودش مرتب کنه. از فردا فراموش نکن. با کراواتو تمیز. اطاعت اون. کراواتو سف کن. چشم قربان. امیدوارم از عرایز شاکر مکدر نشده باشید. من صلاح شما رو میخوام که گفتم باید زن بگیرین قربان. من زن نمیخوام. ای جوهر نفعی آدمایی خلق خدا، من کنم سیفته بگیرم. شما نمیتونین جشن ننده سر من بذارید. مخوام من افتاب خورده سیمای مغزم آبو خورده وای ای پره بره دگار عالمیان. اگه ماهیه یه بیمار پشوم من ننم هم دست شدین بس گوشی بکنید. هم ساجه ها مادر جنم من خارج دزیری بیتم. من زن بگیری نیستم. خیلی خوب باری کلا که این تو میدونی به این چی میگن؟ آه پلوی خانوادگی. ناقل باشم و زن بگیرم و به قول تو یه زندگی جدید شروع بکنم. بله قربان، ما هم که جوان بودیم بزرگترا همیشه میگفتن زن بگیر تا عاقل بشی. آخه من تازه به ایران آمدم، نمیدونم زن خوب کدومه، نمیدونم کجا هست. زندگی اینجا با خارج خیلی فرق داره قربان. تا دلتون بخواد دخترای شنگول و منگول و جوون با خانواده و اجتماعی هست، من خودم واسه تون پیدا میکنم. در ضمن اگه موفقیت شما رو من داشتم الان 6 تا زن میگرفتم. پس هنوزم بده دلو. بله راست میگی، همیشه مرحوم پدرم میگفت در جوانی و شادابی همسرتو انتخاب کن، ولی سعی کن کسی رو که انتخاب میکنی تو رو برای خودت بخواد، نه ثروت و مقامت. پس آقا بزرگ خدا بیامرزن به شما سفارش کرده بودن که زن بگیرین؟ درسته، اون همیشه به من میگفت زن برکت خونه است، مرد و سر به راه میکنه. مرد وقتی زن گرفت و فهمید نون یه من چنده، اون وقت قدر پدر و مادرشو میدونه. رضا به خدا اگه زن نگیری شیرم و حرومه. ترمز دستی، ترمز دستی رو بکش. کدوم شیر؟ اینقدر که من نمیدونم همه شیر رو گاب بخوردم، اونم شیر دست دایی جام، یه چارم شیر، سی چارم هم آب بخوردم. واسه همینه که کاربوراتورم تنده تنده پست پس میزنه و پیش میزنه رو بذار کنار. تو باید زن بگیری، من باید عروسدار بشم. یه عروس مثل مریم دختر بلقیس خانم، عروس خوشگلم بشه، آتیش قلیونم بشه. بابا دست مریضا، تو واسه یه قلیون میخوای ما رو پاک بندازی به روغن سوزی؟ آخه نه نه، یه خورده فکر بکن. زنی که ماشین نیست که تا دست دویون شد جلدی بفروشیش. آدم باید این بره بره اون بره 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 بالا پایینی بره. از لجت هولر میکنم تو گوشم. مگه تو خودت نمیگفتی بابت بگو پسرم باید زن فلانه بگیره، زن بهمانه بگیره؟ بله همه این حرفا رو پدرم میگفت. من تصمیم دارم نظر و عقیده اونو در تمام مراحل انجام بدم و برای همین منظور میخوام مدتی بیشتر توی مردم باشم. مردمی که مدت ها از اونها دور بودم، چون باید شریک زندگیم از میون اونها انتخاب کنم. عالی قربان، شما ماشاءالله جوونه با تجربه ای هستین، ولی یه خورده فکر استراحت و تفریح و تماشا باشید قربان. مگه تو جاهای تماشایی رو بلدی؟ از ما دیگه گذشته، ولی شما جوونید، میتونید کافه برید، کاباره برید، به ساز و آواز گوش بدید، رقص ببینید. این چیزا هم فاله هم تماشا. بسیار خوب، با نظر تو موافقم، این کارو میکنم. فعلا بگو یه لیوان برای من آب خوردن بیارن. چشم قربان، حق دارین آتش داشته باشین. چطور میگی؟ آخه قربان آتش چند نوعه؟ آتش تشنگی و آتش چیزای دیگه. خبردار، وارد می شود علی میداری رئیس کل بیمیدال. خانم اترسم سلام عرض می کنم. آقا رضا علیکی سلام. آقا علی میدالی، علیکی سلام و احوال پوریسین. برو اون لباس های پلو خوریتی بپوش و زود میام، می خواهیم با هم بریم ددر. کسبه جونم مرگ شده، نه اون سلامتو می خواهم نه این کاراتو. چرا نمیذاری پسرم اهل خونه بشه و زن بگیره؟ علی میدالی یه کاری نکن و آخ اوخ بندازم. چرا دعوا میکنی؟ نه یه دعوا سر منه، خیال جوفتتون رو تخدی بکنم. خرم از توفولیت دومده نداشت باور کنین. چی؟ خره دوم نداشت؟ بابا چی میشه؟ هیچی، بهش بگو حریف من نمیشه، یا مرگ یا زن. بله راستی ببین، میگم میدونی چیه؟ چیزه، بذار من امشب ببرمش بیرون ها، یه چیزی تو مغزش بزنم، یه چیزی تو حلقش بریزم، شاید راضی بشه.
آره رضا جون، من منتظرتم، زودتر بیایی میخواییم با هم بریم دیریم دیریم خانه. نفهمیدم دیریم دیریم خانه کجاست؟ ها دیریم دیریم خانه یعنی این چی چیز خانه، اونجایی که آهنگ میزنه میگه رنگ دم درم دم دم درم رنگ دم درم دم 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 بابا جون تو چرا دارم نشستی؟ شمع و گل و پروانه و بلبل همه جمع تا تو یه می با ما بزنی و کرکری با ما بزنی. چی میگی تو اصلا حالته؟ بگاش کن ما یه تقانی دلمان سخته با دیری بکسمون قطع کرده تام که میکنه که نیستی با کنه. بابا جون اگه دمی رو میخوای این دم خوش باش، اگرم زنی رو میخوای که عشقت بلکن نیست نرت هم بلکن نیست. میدونی چیه؟ ایشکو علاقه بزن چیز دیگره، ایش میسی اتصال آهنه به باتری میمونه باید بزنه با بگیره. بفرمایی قربان، این کافه تقریبا وسط حاله، هم قرافرش خوبه هم یه گوشه و کناری داره که شما راحت باشید. متشکرم، تو همینجا باش چون نمیخوام کسی متوجه من باشه. قربان سلام قربان، بفرمایید. سلام سلام. چه عجب سلام، سلام به اون جمالت، سلام به اون کمالت. بفرما بیشین، معرف و حضورتون چه هست آقا رضا یه دنده. حالا اگه دوست داری بشین در کنار بچه. چش خوش اومدین. سلام از کدام، بفرمید چند نفرید؟ تنها هستم، فقط یه جای خلوت فرمید. جای خلوت؟ بفرمید بالا، بفرمید. دلم میخواد امشب از اون نیناشناشای خوب صفا بکنی که این آقا رضا بره تو حال. آره نسبتا آره. ای به چشم، خب با اجازه من میرم موقعی برنامه هم شده برو ببینم چی میشه. رضا چیزی حالیت میشه؟ همه این غذاها رو دارید؟ فقط اون دوتا رو نداریم. بسیار خوب، برام یه جوجه کباب بیارید با یه مقداری هم ویسکی. بله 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 واردم قربان، مطمئن باشی. مدی به میخونی کنار جا و پیمونی میرا بکنوش غم را براموش. اگه هنوز دلت میاد، اگه هنوز دلت میخواد منو تو یاری قرار بذاری، بریم با هم یه گوشی بشینی گل از لبون هم دیگه بچینی، بریم با هم یه گوشی بشینی گل از لبون هم دیگه بچینی. تو چشم هم منو نگاه کرد، ناز ناز منو صدا کرد، با چشمک و با ابرو دعوت به اون بالا کرد. شل شده پیچ شرده چه بی حیا، برو بیا حالا دیدم بشکن و بشکن. لا اله الا الله، این پسره چلگوز داره کتر منو در میاره. هم همینطور پسر بیا پنیر رو تو کم کن دیگه. راست میگه دیگه، ما نایمدیم اینجا هر گلاس پنج تو هم بخوری ما رقص تو لاشکار رو تماشا کنی. این حرفا رو با من بودی؟ معلومه، بدتر از اینم بهت میگم. بیا پایین، بیام پایین. واه واه چی نیشه آقا رضا طرف و دریام. ای به چشم بر روی چشم مانم. دادش بیکارین، شما آمدین اینجا صفا کنین یا دعوا عرقیت نبیزنین. سلامتی شخص شخیص خودم. نفهمیدم حالا دیگه تو باش مرده میخوای به ما درس صفا بدی؟ حالا که صفا نمیخواد حد برید. Thank you.
برم کلا تا دیگه واسه اینجا رو نکنه. این تخییری ندید آین دنده عبزمون نکردیدن لباساتون به جهنم. الحمدلله که خودتون سالمین. اجازه بدیم ببرم تو منزل خود. اره کلمه بکن خود. اره بایی خود. اوی اخی وای جهنم. آی نالو چه باشه بنا با من هستی؟ میزنی و در میری باشه بنا عوض خیال میکنی لباساتو عوض کردی ما دیگه نمیشنسیم منظورتو چیه؟ خاطر به کچه علی شب نزدم بگی تو حالا جا بیار برای خودشه لباساشو چرا عوض کردی؟ نمیدونم نو نوارش کردم که حسابی لابد کتکش بزنن نگاه کن تو اینجا باش من الان برمیگردم بابا آماره داره نزنین اون پسر خوبی من اشتاسم بیا آماره داره کلا این عرفت منو میزنین بزنینش بزنین تو آبگاش بزنین تو نونگاش بله بریم ای بی معرفت نالوتی سزای تو همینه دیگه اگه آدم ده انگشتشو عسل بکنه بکنه تو این دهن تو بازم آدمو گاز میگیری اونا جواب تو رو خیلی خوب دادن اما من جواب ننه تو چی بدم ز دست دیده با دل هر دو فریاد او که هر چه دیده بینه دل کنه ادیاد جنابایی محبه قرمی صدا دلی بداری محبه جانم جان این میگن صدا این میگن قدر این فقط به امان خواهد بود رسیدیم دیگه یواش یواش او رضا جون شانس آوردیم نرد یادش رفته کلونه در رو میدازه وگرنه باید خر می آوردم و تو رو بار می کردم تا گندش در نیومده یواشکی بریم تو اخ یواش و چی میشه های جان یواش یواش نفسم برید خب رضا جون نوکرت هم من امشب جور تو رو خیلی کشیدم ولی دیگه بعد از این با ننت خب آقای علی مدالی تا دیو سمیر از خواب بیدار نشده بزن به چای کجا؟ چه غلطی کردی؟ علی مدالی کافت زایید حالا یک دیو سفیدی نشونت بدم که خودت هستم فهمیدی؟ خانم جون غلط کردم دیو سفید خودم اما همه کسمه من یه صد دفعه بهت نگفتم اونو نبر الباتی نگاش کن انقدر خورده که از حال دنیا رفته والا من تقصیری ندارم آخه موتور پسرت هشت سیلندره پرقدرته زیاد مصرف میکنه چیش به جون گرفته همه این بلاها رو تو از سر اون میاری خدا مرگت بده زمین مرشه پریدول جان ابا ببینم چی؟ پس ما بی تقصیریم چرا قیافه رضا عوض شده؟ من برم این لباسا چیه پوشیده؟ اولندش که مدال بیرون دومندش من که اونو جایی بد نمیبرم خب کجا رفتی؟ والا ما با هم دیگه رفتیم یه جایی که داشتن خیرات میکردن یه خورده خوردنی به من دادن یه دست لباسم با آقا رضا دادن آره جون تو تو گفتی منم باور کردم والا حالا بیا کمکم ببریمش تو اتاق تا بعد حسابتو برسیم نه خانم جون امشب من به اندازه کافی کتک خوردم به جون تو دیگه باکتنم حتی یه چیکم ظرفیت نداره اون تو با اون آقا رضا جونت وای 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 یا درد بیدرمون این دفعه اگه پاتو اینجا بذاری قلم پاتو میشکنه اوخ اوخ راست میگی وای وای اینو دیگه نمیخوام ببینم چی میشه رفتم که رفتم کم شو مردش روی مرده میخواد که کمتر کفت کنی الهی علی آتیش به جون گرفته جز جگر بزنه که تو رو به این روز انداخت مردش روی مرده مجبور بودی انقدر نجاسی بخوری که نتونی رو پات بند بشی مری یه به جیتون با من تماس نگیریم به من دست نزنیم من خنده رو بم قیلی قیلی کیم جگرم از خنده اینه و بعد بدک شده تاله بعد من آقا رو شنگون نگیریم آره چه خدا هر شب دومی به خود رو بزنیم نکنیم من که ماده ایتون با پای من تماس نگیریم من مرده رده باری شدم وای علی بیا ببینین خوشگله چی به سر من هم برده
ولی چی که انقدر پیش میاره؟ لابد یکی از اون رفقایی که تازه تو کافه پیدا کرده. جسدی شدم. وای خدا. آقا، یکی شما نیست که این لباسا رو پوشیده؟ ببخشید آقا، باور کنید اصلا بهتون نمیاد. راست میگین. راست میگین. مرگ من خوشیت نمیاد. نه نه. تو چی دور؟ والا منم نه. راستی میگی. خب من الان چی کاری بس بکنم که شما خوشیتون بیاد؟ هیچی، فقط اجازه بدین لباساتون بذارم. اجازه بدین. خیلی خوبه. این جانب به موافقت دارد. فقط کلاه را از سرم بر ندارین، چون خوشی ندارم یکی دیگه کلاه سرم بذاره. اخ دیگه اینقدر دستماله میخونید. اول همون میشم. وای خدا ترکیدم. از قلقه لکی من گفتم که لقه لکی هم برینی که داری خورده بذارین. من یه خود هوار بکشم. ای وای خدا. وای نه نمورده مزد خوشی. به خدا بگو یه خورده قصده بفرسته. قصه این پسره داره منو دیوونه میکنه. اون از کار کردنش اینقدر دعوا مرافعه کرد تا بیرونش کردن. اون از زن نخواستنش. اینم تا لنگ زور خوابیدنش. آهای یاردان قولی، پا میشی یا با این لنگ کفش بیدارت کنم؟ ببین زهره خانم یواشتر، خوب لابود خسته بوده که تا حالا خوابیده. خستگی سرشو بخوره. پس کجا بودی ببینید دیشب وقتی اون علی ذلیل مرده آوردش؟ اصلا هوش نبود. کشون کشون آوردم انداختمش رو تخت. مریم جون کلافه شدم. این پسره با این کاراش پاک منو ناامید کرد. زهره خانم ناامید شیطونه. آقا رضا جوون خوشقلب و خوبیه. مطمئن باشی اهل و سربرا میشه. خدا از زبونت بشنوه. حالا پاشو بیدارش کن بیاد نون و چایشو بخوره. الان 3 ساعته که سماور قول میزنه. منم برم این برنجو خیس کنم و بیام. میترسم اگر بیدارش کنم عصبانی بشه و محشر کبرا به پا کنه. غلط میکنه. اگه صداشو بلند کنه همچین با این مجمع میزنم تو سرش که زبونشو گاز بگیره. نترس دخترم، برو، من الان برمیگردم. آقا رضا، آقا رضا، نزدیک ظهر پا نمیشی؟ تو کی هستی؟ کی هستی؟ من مریمم. نمیخوای پاشی؟ نه، بذار همیشه تو این خواب باقی بمونم. آقا رضا، پاشین دیگه. خیلی از روز بالا اومدی. اون اسم منو عوضی میگفت. مباشر. نمیدونی چه قیافه ی آروم و نجیبی داشت. صورتش میان گیسوان خرمایی مثل قرص ماه میدرخشید. مباشر اسمشم به من گفت. مریم قشنگ نیست؟ من از این اسم خیلی خوشم میاد. خیلی. تا حالا ندیده بودم اینقدر آروم صحبت کنه. منم ندیده بودم. از من تعریف میکرد. چه حرفای قشنگ قشنگی میزد. دیدی گفتم تو رو دوست داره. بالاخره رام میشه. خب چرا همش میگه آبجی؟ میگه من زن نمیخوام. او ادا اطوارشه. فهمیده بود تو اونو دوست داری، میخواست بسرد ناز کنه. آره. زود باش. بگو دوتا تخم مرغ 2 دقیقه و نیمی با پنیر هلندی برای صبحونم بیارم. زود باش. باید برم سر کار. زود باش. پنیر چمندی دیگه چه زهر ماریه. مثل که مخپخش عیب کرده. نظر خانه میدونی ما بالا سرش وایسادیم داره خودشو لوس میکنه. غلط میکنه خودشو لوس کنه. آها لشبازی رو بذار کنار. اگه یک کلم دیگه چرت و پرت بگی همچین با مش میزنم تو سرقت که وبا بگیری. پاشو بینم. چی شده؟ چی شده؟ اینجا کجاست؟ شما کی هستین؟ اینجای بابای آدم دروغگو. تو منو نمیشناسی برپریده؟ باز نگاه کن خوب شناختی؟ این خانم کیه؟ لا اله الا الله. پسر پاک خودشو به خلی زده. ور پریده. تو مریم دختر بلقیس خانم نامزده تو نمیشناسی؟ پس ایشون نامزده منه. شما کی هستی؟ استغفرالله. کور شده حالا منو دست انداخته. زهره خانم مادرت دیگه آقا رضا. اون چه میدونه مادر چیه؟ یه عمری منو ننه صدا میکنه. ای ننه. امر بفرمایید قربان. ای ننه بیفریس واسه ما دو دست زبون و چره تکل پارچه و یه خرده گوشت به ناگوش بگیرنه بیارن. آها به آلو و میادت نره. زده باش تا اجده عمل پره نجده. کل پارچه
آمه آلو گوشت بناگوش به استعدادی داره ببین یه شبه چطوری اخلاقش عوض شده این حرکات برای تقویه تعضلات پات یک دو بسا با چر پنجه شیچه هفته هشتین ده یزا دوازده خوب خیلی گرده نکوله بشدیم برزن سلام عرض می کنم قربان خوب قربان آخه این ننه گره گره کجایی ننه هن چشم چرا می خواده بازه دیشه مرا بردن مریض خونه علی مدلی تو رو ما برده علی چیه قربان؟ ها شما چطور علی مدلی رو نمیشین نسینه؟ و اینجا چجور جای حسابیه؟ اون بهترین دوست جن جنی رفیق منه دیشبم علی رو صدا میکنم من اینجا سر در نمیارم منم نگفتم که سری داری بیاری راستی اینقدر شراب کیو مست میکنه بسیتا کریم بیکلک میدونی که ما قربانی نیستیم اینا ما را عوضیه رفتن خواب بزر دو روز بشیم قربان ببینیم چه میشه واقعا که خیلی شنگولی اگه میدونستم کتک خوردن اینقدر خوشحالتون میکنه یه عده رو استخدام میکردم که هر روز صبح به جای صبحونه یه فصل کتک مفصل بهتون بزنن چطور قربان موافق هستی؟ ترموز بکش ترموز دستی رو بکش بیمعرفت حالا میخوایی در تیر کنی ما رو بزنن اما ایشت سبیری اومده نیومد داره اونی که بخواد منه بزنه هنو تو شکم ننش بیرونی نیومده زود گوری تگمه کنه بگو کل پاچه با آب آلو برم بیار تا بخورم و اینجا جرم و خونه که باشم ولی قربان رژیم مخصوص جناب عالی چی میشه؟ رژیم بی رژیم بده ازشون دو تا مسکی جو باسته این دو تا جیگر را بسازم پیرنشون خیلی شوریسته آدم ها به حالت میشه کجا رو بکشیم پایین پایین تر مناسب است وای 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 آخی جونه چل حوزم چه دارید چه کیف دار ببینم میتونی یه لونگی واسه من دست پا کنین ها لوده باشین من میخوام یه آبتونی حسابی بکنم قربان من باید به دکتری مخصوص شما اطلاع بدم بیاد شما رو معالجه کنم گوشی رو بذاره تا بگم اول نش قربون خودت اینقدر قربون من نفهم من نبند که فکری میکنم میخواد جیبامو خالی کنی دوی مندش مگه آبتنی کردن دوکی دوری میخواد که رکت پتایی نه ای همامه خیلی ربی ربی جلو چله حوزو نیشینم بده ای همامه پاک اخلاقش تغییر کرده اصلا انگار نه انگار که همونه از اون بالا هیچ پیدا نبود تو بمیری خیلی استلخ بزرگی با مدام چاله حوزه بابا خیلی قشنگه نمیفهمم کلوف تو چه بندم قربان نمیفهمم خوبه خوبه خودم من نمیفهمم فیلن اینجا پارکش کن تا من لنگ جوری بکنم رفت هم میگه نظر تو چیه حالا آقا چطوره؟ قربان من که دکتر آه بله دکتر وادم های چشم چرونی هستن برم خدایا کجا لخت بفتی بشم کسی نبینه آقای دکتر سلام عرض میکنم خواهش میکنم فورا تشریف بیارید حالا احمد خان خوب نیست نه چیزی نیست شایدم چیزی هست نمیدونم از مزاجه از ملاجه آقا مباشر رختم رو بگیرم اصلا دیوونه است ای خدا با رختیم ای آقا مباشر گوشی بکنم واسه جمع بکن من زیاد خوب بلده نیستم بره کجا؟ با این جانگه آقا مباشر آهای بیان آقا افتاد تو استخ آقا داره خفه میشه بیان نجاتش بدیم کمک بردوین کمک کنین چی شده خورد مکه نمیبینی آقا داره خرق میشه به پرتوها بپر حرفتم به پرتوها بیاد را آقا چی شده حرفتم به پر چی شده حرفتم تو آب لالا شد باشید اومد رو آب یکشید حالا دیگه آقا مباشره خوشی
هزار و صد هزار مرتبه شو که سالم هست قربان. میخوایی تو رو میندازم تو چاله هاول؟ نه نه خیر قربان، اجازه بدین هوله رو بیارم که سرما نخوری. ولی گفت مادرش روزی که پسر زنه کنار چاله هاوز نر را. اومدم و آی اومدم. علی کتک خورده بی مدال سلام عرض کرد. میخواستم بگم به جون شما دیشب اصلا تقصیر بنده نبود خانم. علی مدالی؟ نفهمیدم، من حالا مدالی شدم. آره چون دیشب تالا پسرم این رو اون رو شده. چی گفتی؟ چی گفتی؟ حرفای قشنگ. مریم خانوم بول حرفای این پسره رو نخونه، اگه این صد تا دنبک بسازه یکیش پوست نداره. آقا چی باشن؟ آقا رضا، علی آقا شاگردتو نمیشناسی؟ علی آقا؟ نه خیر، اوستای جناب عالی. بله دیگه، لباسای آقا نو شده، این هیکل و این مدال از یاد برده. بابا خیلی سرت میشه وا نالوتی، یادت رفته دیشب تو کافه چطوری با مش زدی تو چوخ؟ نه کافه یه چیزایی یادمه، اما من چقدر مردم که واسه کله پاچه آوردم، اونم با سرویس مجهز وانتبار اوستا حسین بنگی. بیا بزن روشنشی، بیا بزن. دوست ندارم بخورم. اسفند و اسفندونه، اسفند سیار سدونه، اسفند خودش میدونه بتره که چشم حسود و دیوونه. همسایه این خونه، اون زن بالا خونه، اون پیره، اون جوونه. پس من چی؟ زهره خانم جون میگم اون ضربه‌ای که دیشب تو کافه اون یارو حروم خورده تو سرش کوبینا، آقا رضا رو به نظرم پاک حالی به حالی کرده، نکنه دیوونه شده باشه. میزنم دندوناتو خورد میکنم، برو دهنتو آب بکش. پسر من عاقل بود، عاقل ترم شده. همونه که میزن بگیره. میخواد بره واسه مریم خانوم انگشتر نامزدی بخره. این دیوونگیه دیگه، شاخ و دار داره. نیازشو برم، راست میگی. جون شما الهی قربونت برم، اون قد تو برم، تازه سر عقل اومدی. میخوای با مریم عروسی کنی؟ البته با اجازه شما. وای پسرم چه با تربیت شده. بابا من که از خدا میخوام، یه عمر آرزو دارم عروسی تو ببینم. برو صبونتو بخور، دلم هوای صحرا رو کرده. علی باز مدالش یادت رفت، چی میخوای؟ خیلی خوب، علی مدالی. ببینم وانت حسین بنگی هنوز پیشته؟ آره فرمایش. من امروز از خوشحالی رو پام بند نیستم، میخوام برم یه گوشه کناری، باقی، صحرایی، آبی. ها تا آخرشو خوندم. این دل بی صاحب منم از بس دیفال کامیونو دیده و دنده یک و دو رو شمارده پوسیده. امروز بریم بزنیم و برخصیم و بخونیم و خوش باشیم و بچریم. خب دیگه اینقدر حرف نزن، برو اون وانت قرازه رو حاضرش کن ببینیم. چاییمو بخورم. با وانت میخواین برین گردش؟ نفهمیدم، حالا دیگه وانت او سوزن بنگی اخه. اگه دلخوری با آپالو ببرمت، گربه دستش به گوشته نمیرسه، میگه بو میده. من رفتم وانت آبیاری کنم. بیا پسرم بشین کله پاچتو بخور، تا من و مریمم بریم خرت و پرتا رو بیاریم. بیا اینه چیه واسه من آباد؟ واسه من دوتا چشمه، یه زبانه، یه بناله گوش، یعنی یه سرویس کامل کله پارچه بیاره. کله پارچه؟ برا تو خوب نیستا؟ آقا ما باشه دیگه چرت پرتی نگو، ما یه عمر که سید سالمه، درد بی درد، دوای ما قرص صفا و محبته که شبا بخش همه یه درد است. حالا چیز فهم شدی؟ اینه کیا نره نمیان؟ سلام. سلام عرض کردم قربان. چی آوردین برنه؟ سلام پیرشینه ایشالله، آقا ما باشه معرفی کنه. قربون ایشون مسئول رژیم غذایی شما هستن. ایشون هم آقای دکتر خوشدست، دکتر مخصوص برای معالجه شما اومدن اینجا. بفرما بفرما، اونجوری دم در خوب نیست. منظورشون اینه که بشینی. بله بفرما بشین. رستن دلی رموزایی که بفرما بشین دیگه، مگه آدمه ندیدین؟ میگم آقا مبشر تو این خونه هر چی شلوار شما بلنده، دامن این خانم کوتاه. چرا؟ حتما پارچه کم. نه جدن جدن. چرا؟ خیلی متشکرم. من که چیزی نگفتم. خب حالا ما با چی کار بکنیم؟ اگه اجازه بدین شما رو معاینه کنم. آقا مبشر اجازه میدی؟ اجازه منم دست شماست. قربون شما چه تو؟ اختیار داری؟ پس زود بشین، من اینجا عصبم خیلی خرابه، بدوین بیاین اون جاهایی که سالمه بدونه بدونه واسه همه بگو. آره آره میخنده جیره نزنی یه وقتا. خیلی خوش قلبم نیست. قربان قلب شما طبیعی و کاملا سالم. بذار برج مراقبتم ببینم سالمه. یعنی چه سالمه؟ بله قربان کاملا سالم. چه قربان
اونم کالمه. امیده نیستم بدیش ببینم بابا. بیاغمو باشه بذار اون قلب سنگت امتحانه بکنم. سالمه بود. نه خرابه. چه خرابه؟ برو جنورا ببینم خرابه. مزر یعنی چه؟ میگم دکتری جونه تا اینجا که اومده یه خورک روغن کچک بده به این آقا پیریمو باشده ما تا حالش جا بیده ما را حساب خوب بیشنه من که سردر نمیارم یه چیزی هم بده اون بخوره تا دامنش قدری درسته یعنی طولانی تره بشیم بله با اجازه مرخص میشم خست میشی دری میری ما تازه داشتیم با هم رفقه میشدیم آخه مادر جونه کجایی که یه سرویس کامل کل پاچه واسه ما بیار قربون صبونتونو میل کنین و از اون تا بریم کارخونه قربون سرت جردم دوباره یا نمیدانم تو ماهی یا شد بابا چرا نمیای چه خبر اومدیم آقا مدالی آقا مدالی بخشی میشه ببینم پس چرا اینا نیومدن دارن میان تو هم انگار نوبر شاگردی ها سرته بگوشون بعد نامحرم نبینه با این باید بریم وله مگه چه بشه آخه همه جا نمیگیریم عیبی نداره یه خود جمعتر میشینیم نمیفهمم قربون اون وقتا برم که ما رو جایی بار مینداختن بالای کامیون یالا شما دوتا بریم بالا ببینم جوانان برن بالا زیر آفتاب یالا باریکلا منم در ببندم که کسی مزاحم شما نشه خانم خانم ها شما هم تشویر اینجا میشینین به حالت داییتون بفرمایید با خدا مرگم بده من که این تو جان الان خودم ترتیبش میدم مگه جک و واسه چی ساختن زهر مار جوانان زیر آفتاب حرکت به سوی صحرا برای چریدن آفتاب خوبیه نه؟ قربان در شهن شما نیست که این لباسه بپوشونه به کارخونه بیاین زشته مایه سرشکستگی چی مایه یه سرشکستگی تشکستگی فضولی بی فضولی این لباسه که میبینی از جده آبادم به من ارث رسید و خیلی همش ارادت بدم بله خیلی هم بهتون میاد بله پس نخیز آقا مباشر بین گردن نازک بگو این چی بسته به گردنش خود چه اسیر کرده بله چرا خود تو اسیر کردی چرا رفته باش مثل من نگاه کنم چقدر آزادم دارم من تو لباسم دری میام من منگشه بگیرم اره ببخشید آقا اره خب تصویری به کشه رانم دیگه گرفت بگیم بایی ما باز همین که بشینیم آقا مو باز خیر آقا الان در براتون باز میکنیم ببخشید آقا ما خودمون دست نداریم آقا مبشر بابا ای بله معلوم شما رو خیلی دوست داره چون جاهای خیلی خوب و میاری چوب کاری میفرمایی قربان این اینجا کجا؟ اینجا دفتر شرکت شما پس بیزنه بریم سلام عرض کردم قربان سلام نو کردتم و کلفتتم آقا مبشر ایشون کی باشند؟ ایشون دربون هستن قربان آقا دربون شلو وارفته باش سقش خیلی بیشتره بره بره آقایون ما همه برابریم و برادر ما سال هاست که با هم کار میکنیم در غم و شادی همدیگه شریک بودیم در این مدت من وجدانم هر خدمتی که از دستم بر اومده برای فرد فرد شما انجام دادم ما همیشه مدیون محبت های شما هستیم قربان چه خدمتی از ما ساخته است تا انجام بدیم تنها انتظاری که من در دوستی از شما دارم اینه که منو پیش احمد خان تنها نذارید چون اون با مرحوم پدرش خیلی فرق داره متوجه ام آقای شمس خیالتون از طرف ما کاملا آسوده باشه بالاخره هرچی باشه ما از این قماشیم اون از اون قماش متشکرم متشکرم خب باید همین حالا سر و کلش پیدا بشه قربان خواهش میکنم بفرمین از ها منتظرم منتظرین که منتظرم بزید یه خود انتظاره بکشن تا قدر عافیت بدونن وای وای چه گلای نازی دارین خوب نگرش میدارین باد آمد و بوی انبر ها برد آقا مباشه تو رو خدا نگاه کن چه بلایه چه صفایه چه هوایه سلام سلام عرض کردم قربان ای سلام به روی ماهت به چشمونه سیاهت ای آقا مباشر بگو ببینم جگر جون کی باشند ایشون لیلی سکرتر جنابالی هستن قربان سکرتر منن ها چه خوبه در ازت خوشم میاد اما ببینم تو خیلی لخت و پتی هستی با عیبه عیبه آخه نسلامت این گردن و کلوفت نامحرمه خودتون فرمودین اینجوری لباس بپوشم قربان قربان غلط کرد من از این گرتی بازی هیچ خوشم نمیاد پس میفرمایید مکسی جوب بپوشم باشه واسکی جوب بپوش هرچی میتونی درازه تره بپوشه اصلا بهتره چادر شب بپوشه چشم هر طور امر بفرمایید قربان
قربان، بازم باید خدمتتون عرض کنم هیئت مدیره منتظره جناب عالی هست. یه باشتری ایش خوش ندارم کسی بهم دستور بده، فهمیدی؟ خب خونه خاله کدومه بره؟ از این طرف قربان. خب بازم میبینمت خوشگله، اما اگه میخوای ما رو ببینی برو تو پره. چشم، هر طور امر بفرمید قربان. از اون مباشر اینه چرا پاشدن؟ برای ورود شما احترام میزنم. احترام که چند سال پیشو برکت ده. بیشینینه بابا خجالتم ندین. این تم بمیره سر صفر پا نشین. آقا مباشر بشون بگو اینقدر خجالتم ندن. بیشینن وگرنه من میشینم یعنی میزنم بچک. آقا رو ناراحت نکنین، فرمودن بفرمایید. قربونی هرچی بچه گه حرفش نبه، من که قابل نیستم، امیدوارم علی مدالی فدتون بشه. خب آقا مباشر حالا باز چی کاری کرده؟ قربان صندلی جناب عالی اون بالاست، بفرمایید بنشینید تا جلسه شروع بشه. اون صندلی مال منه، چی ریزوتری نگو بدینه. خب بشینین، مرگ آباجیتون بشینین. وای چی بودش؟ خب حالا بشینین، بلنشین نگی دوسترین. بشین. خب بچه همون مک موریچه داره بازی بکنیم. باشه همون مک خوشتون اومد دیگه، در این پر رو میشین. خب برای اینکه بیشتر خوشتون بیاد، من یعنی قربان از امروز دستور شلو باش میدم، یعنی که رباتتون رو شلو بکنین، کتاتون هم در بیارین که بتونین خیلی خوب عرفی بزنین. برای کلا زنده باشین. آره مشغوله بشین، در بیارین کت شلوارتون. اینجا خانه خودتونه، ساکت باشین. خب راحت باشین. آقا مباشر آخه نسلامتی، ما مهمونی، بگو اقلا چند تا چای قند پهلو بسمون بیارن. چای قند پهلو قربان؟ میستین که نه. لا اله الا الله. نه خیری، سنگ پهلو زود بش، دستورش بده، کاری داریم. راستی ما اینجا چی کاری داریم؟ برای تصمیم درباره خرید یه کارخونه یه ریسندگی. دستیره بکش نری تو دره. شما قاش زین سفته بگیرین از تباری پیشکشتون. اگه رسمی گین اوزه کارگراتون رو برا کنه که مثل من و علی مدالی بدبخ این میشه نخورن. علی مدالی کیه قربان؟ بای شما علی مدلی شاگرد من نمیشینستیم. زرشکه. زرش قربان؟ زرشک. آقا زرشک میخوان. چی؟ آب زرشک. آب زرشک؟ من که سردر نمیارم، صبح کله پاچه و آب آلو میخواست، حالا آب زرشک. خدا خودش رحم کنه. خانم جون دستم به دومنت، مثل اینکه آقا حالش خوب نباشه، فورا دستور بده یه لیوان آب زرشک براشون بیارن. چی؟ آب زرشک؟ مطمئن باشین هر کس خلاف بکنه جریمه. اومدی یا نسازی جریمه بی جریمه. از امروز حقوق کارگره ده تومن اضافه میشه. چه ده تومن؟ شما مال باباتونم همینطور خرج کرد، ده تومن که چیزه نه. آب زرش که دستور فرمودین قربان. پری من که یه گفتم آب زرش. خوب حالا که آورده بگیر تو بخور تا پیای شکمت آب بشه. واسه مام یه چای قند پهلو بیار. چای قند پهلو؟ علی خدا مرگت بده. چرا؟ بعضی وقتا انقدر خوب میشی، آدم و جاهای خوب میاری. نگاه کن پسرم و عروسم رو دارم حظ میکنم. از تو همه دنیا پر نوره، عشقم دیگه دریا میمونه، با تو دیگه از من غم دوره. تنها توی خورشید این دنیای غمگینم، بی تو سراپا حسرتم نوری نمیبینم، با تو نشون از غم این چشمان میمونه، دنیا برام رنگ و برام مثل بارونه. عشق و خنام باش،
ای گل در آغوشم، تا زنده ام هرگز نخواهی شد فراموشم. قلبم دیگه گرم و پرشوره، از تو همه دنیا پرنوره، عشقم دیگه دریا میمونه، با تو دیگه از من غم دوره، تنها توی خورشید این دنیای غم بینم، بی تو سرا بسرسم نوری نمیبینم، با تو نشم از هم دل چشمان میمونه، دنیا برم رنگ و برنگ مثل بارونه. آهای خب گفتیم شلمو نه اینقدر شلی خود سفته بشین اینا نه زیاد شل کمش کن. خب حالا شدین مثل بچه قربان به کارا رسیدگی میکنین؟ کدومه کار ساعته چنده؟ قربان حدوده نیمه بعد از ده من میبینم چرا رود بزرگ در کوچیکری میخوره. شمسی جون بقیه لش بازیاره بذاره واسه فردا فین حوثی دیزی کوفته چیز آبکی با مختصری نونکی کردم. جلدی دستورش صادر رو ممکنه بفرمایید رستوران غذا میل کنید؟ ممکنه میفرمایید پانش این دفعه آخرتونه باش. آقا مباشر مارو ببر نارخونی چیز بفرمایید از این طرف. ببینم سفره چند هزار نفریه؟ هرچه شما بفرمایید. پس آقای نگی شیکم بدون غذا طلبی کرده همه تون مهمون حاجیتیم. اما بی بلا قربانو از این کلکا با برو بریم. بشینه بشینه آقایون. اگه اشتباه نکرده باشم ایشون عقلشون رو از دست دادن. بله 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 شما کاملا درست. خب آقایون به کارشون ادامه بدن ببینیم چی میشه. بسیار خواهش میکنم. مژده بهت بدم، قرار من بدون ناراحتی به مقصود برسم، چون تمام افراد به سالم بودن اون و به عقل اون شک بردن. قره قره یکی طلب من میدونی شاید در این خصوص چی گفته؟ خیلی جالبه گفته. گفته چی گفته؟ خدایا بدانست که اصولنده بد نباشد. حالی چود حالی تم نشد به من نمربوطه. من برای خودتون میگم قربان، آخه برای شما میونه کارگرا مناسب نیست قربان. شما نارخوری مخصوص دارین قربان. لعنت بر شیطونای خدا، همشی مخصوصی خود برجی مراقبتتو به کار بنداز. ما همه بندگان خدایی، با همه باش تا همه با تو باشه. من که نمیفهمم همونه بهتر که نفهم بین سب کن ببینم. به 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 چه؟ چه عطری چه تعمه عجیب بازم جون جون برم و بر بله این قلب بدل جون بچه. ای رفقا سلمی یلک چیه میخورین؟ بفرما سر قضایی پانش بابا بشینه بشینه بفرما. آقا رضایی خاک سریه جونی شما بفرما. این قضای منو خجلتیه ندین بابا بفرما. ای بباده جون داریم نه نباده خون داریم بیا بخون جون جون. چقدر بابا خوشم میاد یه وقتی یا یادم میاد آقا رضایی کارگری بود پول پلهی تو کاری نبود زد و صحبه پول پله شد کار رضایی چپ و چله شد. زندگی که همیشه به یک قرار نمیشه یه روز بود بداره یه روز شدی میانه. من با شما با کاریگرام موافقم توی همه جا من تو او ما خوشحالی باشین همه شما مساعدتی اضافی حقوق پول عروسی پول رو بوسی هر چی بخواین پیش من بیان. رضایی میخواد حالا حروفی بزنه خواهشی بکنه حالا گوشتی با منه. چی میگم وای چی میگم چی میگم و وای چی میگم و به کی میگم. حقوق کارگرا بایدی بره اون بالا وقتی باشیم به
ما بکنه باره نمه کار میکنیم با همه بیگنه تا با همه بندی باشیم برای آواز خوندن؟ خیلی خوب بود. خوب حالا تو برام حرف بزن. نمیدونم تو چه اخلاقی داری، یه وقت اینقدر حرف میزنی که مادرت عصبانی میشه، یه وقتم اصلا حرف نمیزنی مثل الان. تو حرف بزن، تو بگو، از من، از خودت، ببینم تو چی میخوای. من در مقابل تو هیچی نمیخوام. تو تنهایی فکر میکنم که خیلی حرف دارم بزنم، ولی وقتی تو رو میبینم همه یادم میره. تو الان چند وقته که میخوام بهت بگم تو هم مثل همه دخترها و پسرها که با هم دوست میشن و نامزد میشن منو ببری گردش. این که چیزی نیست، حتما این کارو میکنم. همین امشب بری. فقط امشب نه، چون مهمان هستم و باید برم. ولی فردا یا پس فردا شب حتما میبرم. تو چقدر خوبی. خب بریم پلو بقیه. داری. خوب حواستو جمع کن ببین چی میگم. امشب یارو میاد اینجا، دلم میخواد خوب ازش دل ربایی کنی. اگه نتونستم چی؟ میتونی، حتم دارم که میتونی. فقط کاری بکن تا میخوره بهش مشروب بده که مست مست بشه. چرا میخوای مستش کنی؟ اوناش دیگه به خودم مربوطه. برو فعلا خودتو بساز، دلم میخواد امشب مثل یک ستاره بدرخشی. سعی میکنم. این چطوره قربا؟ بدکی نیستش، بیندازش تو خندق دایی جونم، کلی از این لباس ها داره. این هیچی کدومه به درد نمیخوره، به درد ماشین شوره ها میخوره. پیداشی کردم. آقا ما باشه به نظر تو اینی چطوره؟ شما که پاک خودتون زدین به کوچه علی چپ. کوچه علی چپ دیگه قدیمی شده، بفرمین پاساژ علی چپ. آخه قربان این پیژامه است، برای خواب نشب میشه. خب پچرین زودتری نگفتی، پس بندازمش تو بقل جیگر. خب دیگه چی هست؟ خب بفرمایید، اینم لباس شب شما، اسمو کینگ، خواهش میکنم بپوشید. ایه به چشم. باز شب شد، خود تو ترگل برگل کردی، کجا میخوای بری؟ مگه قرار نبود دست از شب زنده داریات برداری ها؟ مادر مطمئن باشید که جایی بد نمیرم. گفتم که امشب به افتخار من همکارانم جشنی گرفتن، من مجبورم که برم. حسنی به مکتب نمیرفت، وقتی میرفت جمعه میرفت، دلش خوشه واسش جشن گرفتن. نمیدونم والا، منم گیج شدم. تو همیشه دلت میخواست آدم بزرگی بشی، سری تو سرا دراری، ولی حالا اینقدر ادای بزرگا رو در میاری، منم که مادرتم تو شک میافتم. مادر باور کن ادا در نمیارم، من مرد بزرگ با شخصیتی هستم. انشالله یه روز بهت ثابت میشه. فعلا شب بخیر. علی بگوشم. خدافظ. نه خیر، ما دلمون به یه اسم علی مدالی خوش بود، همینم زورش میاد بگه مدال تو. علی آقا مدالی این پسره یه کاسه زیر نیم کاسش هست. تو برو دنبالش ببین کجا میره، سعی کن بفهمی چی کار میکنه. یک دو صفر هفتی واسش بشم که طرف خودش حض بکنه. بیا بیرون با جایزه. به سلامت. چه غلط ها، حالا دیگه کارش به جایی رسیده که براش جشن میگیرد. به سلامتی شما که به ما افتخار دادید و به این جشن تشریف آوردید. برو اونجا که دیگه درد و غم نباشه. ببین خوشگله، بیا با بالا غیرتم با ما رو راسته باش، همونطور که آقای امیرالسلام با یه نظریه دلی نصد دل عاشق فرخ لقاه شد. ما مست و خوشمون اومده، اگه تو هم با ما بعله همین فردا ننمو بفرستم خواستگاری. شما شوخی میکنی؟ داری منو دست میندازی. جون هر چی مریده راسته میگم، به قول شاعر از تو بگه که اشارت از ما به سرده بیدنه کسید. مهده قربان
امیدوارم امشب به حضرت علی خوش بگذره. امری نداری؟ نه، ما رو تو حال خودمون بذار، خیلی خوشتریم. تو به آقا مباشر برش که براش او خوده نشه. ایشون قربان طبق معمول نمیذارن بهشون بد بگذره. ملاحظه میفرمایید؟ میخوام به سلامتی تو. آقا مباشر مواظب باشی وقت به تفاتی نگذره. یه وقت خفه نشی با آقا. از تصدق سر شما خوش خوشم. یه وقتی ناخوشی نشی میری تو. حال که دیگه همچین پای دست نمیده. با اجازه من زحمت کم میکنم. خوش باش. همچین چارچشمی ما رو میپاد، مثل سایه همه جا تعقیبمون میکنه. به این خیلی اون لشت باش خودش خسته میکنه. جیمز باند رضا واردی یه باقه کاملا ناشناس شد. علی مدالی 2-0-7 در انتظار. بگوشم شاید من نمیبایست این حرف رو به شما میزدم، چون عموم اگه بادار و دستاشینو بفهمن منو میکشن. بوته این کار ندارند. مطمئنه باشی من همیچین خودم میزنم به مستی. یه خیلی کنم من سبوت عرق کنم سلامتی. مطمئن باشی امشب عرق آخرشه که کوف میکنه. شما همین گوشه کنار باشین تا من برم به لیلی بگم بیشتر سرگرمش کنه. عمون داره به طرف ما میاد، مشروبه تو بخور. این شیشه رو که توش آب ریخته ایبی نداره. اونا خیال میکنن مشروبه. خب احوازیش میکنم. سیسکیه میکنم. آقا شمس خانم چه عجب شد که یاد ما کرده. یه گیلاس بزن به سلامتی خوشگیل خوشگیل لیلی جون که من امشب حال به حال کرده هسته. اون وظیفه‌شو انجام بده. و حالا برای اینکه بیشتر لذت ببری من از لیلی جون خواهش میکنم یکی از آهنگای قشنگو برای جناب عمو جون. آخه بیا طوری برو لباس تو عوض کن و بیا برای جناب آقای زرین یه آهنگ خوب بخون. چطوره برو؟ همینطوره، به قول علی مدالی که میگوید برو ببینم چی میشه سمایه که قاطع میشه. آقا شمس خانم تو نمیخوای یه گیلاس با ما هم پیاله بشی؟ نه، این افتخاریه که نصیب من میشه. پس بیا بزنه ببینم. نه نه خواهش میکنم، پس اقلا بریز این طولی برو ببینم چی میشه سیمایی که قاتمه. بیا اینم مزه شد، قدیم گفتن مزه یه لوتی سوتم. بیا بیا یه خورده. نه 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 خواهش میکنم، کافیه دیگه قربان. اگه اجازه بفرمان یه خوردن به بقیه مهمونا برسم. بره که دیگه بره نگردین. وسط عمریه آب با جا عرق بخوریم. نفهمیدم آقا رضا لباس عوض کرد سوار این ماشین شد، کجا داره میره؟ بزن بریم. مثل شرابه ببین چنابه جادوی خوابه لبای من به دنیا نوره همش بلوره پر از غروره چشای من La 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 la
حسین تو سخت حالیم شده رفی چشمامو میخواستی این چشمام این لب مال تو امشب نزدیک شد نزدیک شد لب بذار روی این لب زلفام پریشون میکنم اینجور و اینجور همون تو ندارم خوب میدونم چشم حسد کن راضی شدی حالا از این قد بالا این قلب تو سیره اینجوری نلرزون از لبا بک بیمسه امشب شدی مهرون خب یه تا که نمیرسه آخ آخ سرم داره گیجی میزه علی چی تو اینقدر قشنگ رو آدم هایی مست بازی میکنی که منم دارم تو شک میفتم حواست جمع بشیری دمو تو داره میاد آقا شمس خوب مره مست کردی و به رقاسی بادشتی اخ اخ سرم داره گیجی من چرا اینجور اونجور میشم تقلا کردین حالتون به هم خورده بیاین بچه ها آقا رو ببرین تو باغ تا حالشون جا بیاد موافقی قربان لیلی جون من میره خود هوا بخورم برگردم بفرمایید الان برگردم بفرمایید حالا راضی شدی؟ آفرین خیلی خوب بود واقعا عالی مستش کردی میگم چرا چشمای من سیاه شد میتونی روشنش کنی شما که ماشاءالله روشنی عین چراغ رفته فساد دم نیاب بفرمین قربان نمیشه شما بفرمایید من همین که پاره چشم اختیار دارین شما می زدین روشن شدین حالا میریم هوا میخوریم روشن تر میشین بفرمایید میترسم زیادی روشن بشم و فیوز بسوزونم باشه حالا که بخوره بخوره بزنه بریم بفرمایید بفرمایید لید زفرست های کلم بفرم پول نده پول نده خودم نمیده آرزا خیت کن نرفته به علت بی نظمی دارن میندازنش بیرون اونجا رو اون که از من و تو سر حال تره مگه مستش نکردی؟ چرا دو بوت بیشتر مشروب خورده عجب جونه وریه لا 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 ولی کن امشب من فقط از عشق تو مستم این چه وضع مسخره یه که به خودت گرفت سلام نفهمیدم حالا دیگه ما مسخره شدیم اون همه شلنگ تختی که تو منداختی مسخره نبود این مزخرفات چیه میگی؟ تو کاملا مستی پس بیا تو هم یه قلب آبجو بزن تا مست مست بشی این مسخره بازیه رو بذار کنار از پیر مردی مثل تو این کارا بعید به به جناب آقای زرین
هواخوری حالتون رو جا برد؟ هواخوری؟ ها بله، هواخوری امروز. عجب، چه زود خبرها تو این شهر پخش میشه. مشروب که اذیتتون نکرد. من نمیفهمم شما چی میگید. اصلا مثل اینکه اوضاع اینجا امشب غیر عادیه. خلاص بریم. من به خدا چیزیم نیست. یاله. شما خیال میکنین که من چیزم مثلا. صبر کنید قربان. صبر کنید. پس اونا چه غلطی کردن؟ چرا نبردنش؟ پس خودشون کجا گم و گور شدن؟ بابا چرا اومدیم تو خراب خوربه ها؟ ساکر. چی ساکته اینه؟ خب بفرمید قربان، اینجا هم هواش خوبه هم دوا. بچه هوایی شما چند تا هستیم؟ مگه حساب اندسام خرابه مشتی؟ یا شما قطی کردینه یا منه یا چیشم؟ میخوای چشات باشه؟ پس بگه تا کمره تاشه. یالا بی هوا رو رو هوا جیمز باند بی جیمز باند علی مدالی هوا پسه آقا رو داره دریاب رضا چون وایس اومدن صبری بکن. بابا توی من نمیدونم توی این دنیا چه کاری، روننده ای، دونده ای، زننده ای، چی کار هستی؟ جخلی میدم، من مشتی میزنم، من مشتی میخورم، من این کار هستم. من نمیدونم امشب دیگه جواب ننه ای تو رو با چی بدم. بی خیالش، این یکی دیگه خودم میگم، فعلا برو بریم. بابا من زن نمیخوام، من و مریم بچگی با همه بزرگی که شدیم، من اونو به مثال آبجیم دوست دارم، حالا فهمیدی؟ اصلا میدونی من یکی دیگه رو دوست دارم. واه جونه، نکنه اون یکی دیگه من باشم؟ آتیش به جونت بگیری، بس که نجسی خوردی دیگه فکر و حواس نداری. مگه همین دیروز نبود که باهاش خوشو بش میکردی، قرار گذاشتی واسش انگشتر بخری؟ چرا حرفی تو دهن من میذاری؟ نه والا نه بلا، من دیروز اصلا اینجا نبودم. پس مریم واسه من آواز میخونده؟ تو دیروز با ما نبودی؟ به نیدال علی مدالی قسم، اگه دیروز با شما بودم من جه بگیری افتادم بخوده. ها فهمیدم، میگه به نکنه ما رو با یارو عوضی گرفته باشین. پر تا پلاها چی میگه؟ یارو کیه؟ همون یاروه که اسمش قربونه، همه ما رو با اون عوضی گرفته بودند. پس اون لباسه مال قربون بود که تو میپوشیدی؟ آره دیگه. این قربون چی کاره؟ من ندیدمش، ولی همه میگوین که رئیس کار خونه است، کلی ثروت داره، همه رو میخره و آزاده میکنه. ما رو میخره و آزاد میکنه. من که حرفای تو رو باور نمیکنم. اگه راست میگی منو ببر تا قربونو با چشمای خودم ببینم. ببینیش؟ وای چی میشه؟ چی میشه؟ من که نمیدونم چی میشه. ولی من میدونم چی میشه. از قضیه سری داره میارینا، میفهمین اونه کیه و منه کیه. منه چی میگم و اونه چی میگه؟ منه اونم یا اونه منه؟ اون منم یا نه نمیدونم، فقط میدونم که اون دختر زن دلخواه منه. بر منکر قسمت لعنت، باید اتفاق بیفته و شما همسر خودتون رو انتخاب کنید قربون. بله، اون به هیچ چیز جز عشق توجهی نداره، خودشه با خونه ای پر از صفا. حالا میخواین چیکار کنین؟ اگه از دست بنده کاری ساخته است بفرمایید تا شروع کنیم. نه، میترسم برخورد با شما اونو از قصر خیالی و عشق پاکش بیرون بیاره. بهترین کار خودم تمام. الان میان اینجا؟ نه، من باید برم، چون قرار امروز براش انگشتر نامه. مبارک قربان، نمیدونم از خوشحالی چی بهتون بگم. فعلا سکوت کن، من زود برمیگردم. اینجا من بودم.
اینقدر حرف نزن ببینم. جانم جان. حالا بفرمین نزدیکی مشاهده کنین از اون نو. قربان قربان و خونه عالی. کاش مان تو بود علی مدالی. آره. ویلش کن بابا. ببینم پسرم تو اشتباه نمی کنی، تو همین خونه اومدی. آره بابا مغز منم یه چیزایی رو میگه. آخه ما کجا و اینجا کجا؟ حالا که سلام کردم قربان. به کی سلام کرد؟ خوب معلومه به منه که پنخه به دیفال سلام کرد ننه رو باشه. ما اینجا کلی قربان شده من نفهمیدم با دمه که سیفتش کردی شلش کن بابا شلش کن راهش میکنم زندگانی کن. دیگه کجا رفتی؟ کجا؟ به خانه کجا؟ پس ما رو به ساختمان راه نمایی کن. ما اینه بله ایش به سوی ساختمان چی میشه؟ کجاشو بگم؟ شلشو بگم؟ سفتشو بگم؟ اینو بگم؟ اونو بگم؟ دیگه دارم دیوونه میشه. بفرمایین داخل یعنی برین تو. وای میبینی خوشش میاد ننه جون بخش جای دیگه نمیدی بخ بخ از این مبل و از این قصر چه عالیست کفشات و درار و پاهات رو قالیست. ننه به قصر قربونو کلی خوش آمدی حالا فهمیدی این هو شهر فرنگه علی میدلی تا میتونی دیده بس مشغولم. اره بله خدایا خوابم بیدارم نمیتونم نه این غیر ممکن خدای من شوهر من شوهر من نه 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 ایداد نه نه بابا پاک ابروی ما رو بردی اگه جای من بودی چی کاری میکردی علی نه نه ذوق زده شده ایداد حبار آقای مباشر آقای تیلانی آقای مخصوص آقای پریزان تکی بیا آقای بلازم چی شده قربان بیا کمک بکنه قربان این خانم چشونه؟ نمیدونم دیدم نمیشه به هم خورده وای خدای من وای چی شده آقا؟ این خانم باشون معرفی میکنم زهرا خانم نره آقا رضا پس این خانم مادر شما؟ وای خدای من این غیر ممکنه دیویان صادرات شد دوتا من فهمم شد امروز جور این میشی زده نرکی میاد کل پا میشه او آقا رضا جون ننت داره خوش میاد اولیشه بکن تو آقا مباشره در جب من این اینجا ما مادر آقا جان آقا جان پیری جان برای شما خوب نیست بیدارشی آقا باری کلا آقا پیری داره خوش میاد خدای من بعد از سال داره چرت و پرت میگه این من پروردگارا چطور باور کنم؟ نه نه من تو راز نیاز علی میدلی آخه قربان خانم یه وقت ناراحت نباشن خانم کدوم ننم رو میگی؟ بله مادر شما سرور من کسی که پس از سالها اون و شما رو پیدا کردم محمد خان تویی بگو حرف بزن از پسرم از شوهرم خاک پسرم چشم روشنه نه مگه تو این آقا رو میشناسی؟ آقا رضا مبارک آشنایی تو روشنایی افتاده متلک میگه پسرم اونو من پدرت و برادرت در یه حادثه از هم جدا شدیم پیدرم یعنی بابام محمد خان حالا شوهرم کجاست؟ متاسفانه یک ساله که فوت کرده خدایا شوهرم مرده بله خدا بیامرز تا آخرین لحظه امید داشت که شما و آقازاده رو پیدا بکنه یعنی اگه برادرتون بفهمه نمیدونین چقدر خوشحال میشه داش من بله نه نه گوشی رو بده دستم بله برادرت اونو من چند بار با تو عوضی گرفتم شما حق داشتین دو قلو بودن اونا باعث شد که شما اشتباه کنین حالا پسرم کجاست تعریف کن ببینم چه وقت خوبی ایشون همین چند دقیقه پیش رفتن خواستگاری پس این که ناراحتی چه اتفاقی افتاده؟ به من راست بگو تو رضا هستی یا قربون؟ من نه رضا هستم نه قربون اسم من احمده احمد؟ پس رضا راست میگفت شما دو نفر هستی رضا و احمد خوبه خیلی جالبه
این رضا کیه که با من اینقدر شبیه که حتی شما منو با اون اشتباه گرفتید؟ اونم همینو میگفت. الانم با خانم جون و علی مدالی رفتن منزل شما. راست میگی؟ پس اونا الان در منزل من هستن؟ چه نمایش جالبی. میخوای با من بیای اونجا؟ بله. بعدم نمیاد که شما رو با هم ببینم. خیلی جالبه. خواهش میکنم بفرمایید. بیان. بیا. ببینم. احمد خان هستم. احمد خان؟ آقایون با کی کار دارن؟ اینا با منن. با شما هستن؟ زیپ دهنتو بکش زیاد حرف نزن. آقا با بنده هستن. آره دیگه، فرمایشی بود. ورود اشخاص متفرقه ممنوع است. آقا شمس شما بفرمایید. فهمیدی چی گفت؟ ورود برای ما ممنوع است. ایشون درست میگن. لطفا یه دقیقه بیا. تشریف بیار. میگم که این یارو چیزه. اینو بگیر. آره. اینم عجبه، کل بی خاصیتی داشت. ببین چی میگم، ولی کار خوبی نکردین. خوبش هم میرسیم. میگم شما از اون خانم کوچولو خیالتون تخته. منظورت لیلیه؟ اون از بستگان منه. آقا شما زیاد تون میری. این چشم اون چشم کلی فاصله داره. یا خورده حواس جوف کن. آه شاید نظر تو درست باشه. خب باید شروع بکنیم. فهمیدین که اونا دو نفرن و همشکل، ولی برای ما فرقی نمیکنه. هر کدومو بکشیم به نفع ماست. اگه خود احمد باشه که چه بهتر، اگر همون نبود ما قتل گردن اون میندازیم. بس مثل این که باید مشغول شده. آره بریم. بریم. خب آقای مباشر، حالا ننم خانمی میخونه، منم آقای خونه. ما مفخور تو این خونه. اینو راسته گفتی. نه نه نگفتم ما بالاخره یه روز بزرگه میشیم. حالا دیدی راسته که همه به ما میگن قربان. این طور نیست. بله قربان. خیلی کیف کردی. بسته دیگه آقای قربان. هنه چی؟ هنه مثل اینکه خیلی بهت خوش گذشته که کنگر خوردی و لنگر انداختی. با منی؟ نه اینا با من نه نه. علی مدلی مثل این که ما با آقایان یه خورده حساب جزئی داریم. یالا بچه ها شروع کنید. آقایو خواهش نه نه در تو منطقه بی خطر. آقا جوان برونو حلوا مینار تو شیر میگه. خانم شما ناراحت هم نباشه، از پس احمدتون بر میاد. بازم بیا بالا، حالا من میرم پایین بر. یا اینا کارشون یه سره کنید. خود باشید. بی حرکت. خودش قربان. امیدوارم که از خدمت ناچیز من راضی باشه. به به جیگر رو برم. عشقی من بالاخره کار خودش کرد. قربون اون قده های نه نه بیا این جم. ابا این خانم چی هست؟ این عشقم، این تنه کسیه که ما رو تر خوشکمونه میکرد. در نمک ناشناسی هستی. بسه عموی عزیز، بذار لااقل آخر زندگی بفهمی کی هستی، چی هستی. ایوان ننه ایشخم تو ریشی کرده. بله، فداکاری این خانم بود که ما را از ماجرا آگاه کرد. چرا این کارو کردی؟ خب لابد ما را دوستی داشت. عشق لامصب این کار را میکنه. خب بله دیگه، با خب بسترید دیگه. بله من این کارو کردم. مدت ها بود هر کار که میگفتی من انجام میدادم، ولی دیدم هدف تو فقط خیانت و پستیه. اون وقت را همو از تو جدا کردم، کاری کردم که خودت با دست خودت مجازات بشی. آن دروغ میگه. تمام فتنه زیر سر خودشه. آقا ما بی گناهی. خب با این حساب گناهکار بنده هستم. مدال برتون. و منم هستم. خب منم که شما بخواستی نفله کنین بی گناه بوده ام. آدم کلاهبرداری هستی. من اینو ثابت لب کنید. من تحقیق میکنم، همه چی روشن میشه. هر هر. اینجا خونه شماست؟ بله منزل محقری. خوبه، با خونه ما هیچ فرقی نداره. ولی تو خونه شما چیزایی هست که توی این خونه نیست. معلومه تو خونه ما چیزی نیست. چرا؟ صلح و صفا، وفا و محبت، علاقه و صمیمیت، از همه بالاتر عشق. این تنها چیزی که ما داریم. راستی این مادر علی مدالی کجا؟ فکر میکنم تو ساختمون باشن. بریم ببین. همینجا به دارش رو بزنیم. شروع بگی داره بله پاک.
که حرف بزنید. اینطوری من چیزی نمیفهمم. ساکت باشین یا چه که حرف بزنید. اینجا خبره. آروم باشید. آروم باشید. آروم باشید. آقای زرین، آقایون بر علیه جان شما توطئه کرده بودن. با همکاری این خانم به دام افتادن. احمد خان، شما بگید که من بیگناهم. احمد خان بهتر از همه از کارای تو با خبره. بفرمایید شما بازداشت هستین. اونا رو هم بیارید. اونا رو هم ببرید. ولی بیگناهید. یه لمعتلی نشینی بیارید. قربون مجده، مجده، مادر و برادر گم شدتون پیدا شدن. مادر و برادر؟ بله. مادر. ننه اینقدر قربون صدقش نره حسودی میشود. مادر این آقا؟ آره رضا برادرته. برادرم؟ برادرم باردش منه، باردش منه. بای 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 دشتی دم به خودم رفته هست. حالا اومدیم سر اصل مطالب. مریم ای ناگلا، بالاخره لنگه ما رو گیری را بردی. باشه تو رو بخشیدیم به آقا قرداش. خیلی متشکرم. ولی برادر جان، اون تو رو با من اشتباه گرفته بود. خب اشتباه بعضی وقتا به نفع آدمی تموم میشه. مریم بچه گی آبجی ما بود، اما وسیه تو عشقه. خدایا خدایا، مام بزرگ جمام بالاخره دست پا چلو فتی نبودیم. آخه ننه، مام اینی دوست داریم. با عزیز اینم مال با به خاطر عشق تمیز و فداکاری بزرگی که نسبت به اینی جانب داره دست. مریم تو باید مال احمد باشی، چون در این چند روز من ثابت شد که تو رو دوست داره. پسرم مبارک، خوشبخت باشی. باید به پیش عروس قشنگم. پسر دیگونم، عروس خوشگلم، شما هم خوشبخت باشید. بله قربان، یه عکس از خانم و شما و آقا خانم بگیرم. بهترین سوژه برای روزنامه هاست. کدوم روزنامه هاست؟ بعد نصف افتخار پیدا شدن مادرم و برادر عزیزم یه عکسی بگیریم. موافقم. نه نه سب کن جونم، سب کن، قربونت برم. شما هم سب کن، یه خود شما ها بیانی این ورتر. آقا گاریدشه با عشق دیجلی چند دستی یادگاری خانوادگی بنیدازیم. خب بنیدازیم. خانم شما نمیفرمایید عکس بگیرید؟ نه بذار راحت باشم. خب خب آماده باشید. یه خود سربالان، لبخند، اینجوری. علی میدونی اینقدر دیگه حرفه نزن، بذار من به آقا قاردی که اکی حسابی بگیرم. داداش یه عکس میخوام که واسه شناسنامه به درد بخورم. بگیر بینم.